خب عزیزان دل، ما الان اومدیم روستای علمدار اولیا. آقای یاری از اهالی روستاست، یه روستای تاریخیه. پشت سر من یه برج تاریخی میبینید، روبروی ما یه دونه حمام خزینه است. حالا میریم با آقای یاری حموم رو میبینیم. آقای یاری توضیحات کامل رو میدن که شما متوجه بشید که این حموم خزینه هنوز فعاله، هنوز مردم این روستا اینجا از همین حموم استفاده میکنن. با عرض سلام خدمت همه عزیزان، من حسین یاری ام. اینجا روستای علمدار اولیاست، از روستاهایی که قدمت حدوداً 350 تا 400 سال داره و اینجا هم حموم خزینه‌ایه که در ملایر که نیست، حالا جای دیگر رو نمیدونم، ولی در ملایر جایی نیستش که فعال باشه حموم خزینه‌ایشون. بله، و اینجا تنها حموم است. حالا تشریف برید داخل تا داخل ببینیم. خب اینجا عزیزان حموم سرد میشه. اینجا حموم سرده و این سکوها هم برای اینه که کسایی که میخوان برن حمام میان اینجا لباساشون در میارن و دمپایی میپوشن و میرن داخل حمام. از اینجا هم آب میاد برای حموم سرد. این آب از کجاست آقای؟ یا باید چشمه میاد. یا باید چشمه میاد. و این ساختش هم بسیار قدیمیه. مرمت شده ولی خب ساختش بسیار قدیمیه. زیر نظر میراثه. بله، زیر نظر میراث فرهنگی ثبت شده است تو میراث فرهنگی. روستای ما در 3 تا الان داره. این حمام داره، اون برج داره، یه سردر هم هست که ثبت شده تو میراث فرهنگی شهر سرمدار. اینجا که سرویس بهداشتیه. اینجا هم آب سرده، حوض آب سرده. در اون زمان به اینجا میگفتن داروخونه. اینجا رو تشریف داخل. داروخونه برای که دیگه اصلاح سر و صورت و اینا کسی مثلا انجام بده اینجا انجام بده. کار بهداشتیش کلا انجام میشه. و اینم سکو برای نشستن. و اینجا بیان برای اینجا سکوی نماز، اگه کسی نماز نخونده باشه اونجا برای نماز خوندن اینجا میاد وضو میگیره. اینجا اینجا آب بیاد ذخیره میشه برای داخل خود خزینه. چشمه میاد مستقیم اینجا منبعش. اینجا منبع. اینجا ذخیره میشه. آره اینجا آب ذخیره میشه. خب این دوده رو برای چیه؟ این سرریزش میاد اینجا. یعنی اضافه این سرریز. آره سرریز اضافه میاد برای اینجا استفاده میشه، برای شستشوی داخل حمام میاد اینجا استفاده میشه. سکوی نماز. اینا سکوی نمازه برای. و اینجا هم خود خزینه است. اینجا خود خزینه است. این چقدر حواسی جهر نمیدونه. ببینم وضعیت آب. آب گرم. داغه. این تا غروب به همین منوال آتیش زیرش روشنه تا حسابی داغ میشه که هر میکروبی ویروسی توش باشه کشته میشه. آقای این قدیم چجوری گرم می‌کردن؟ قدیم با هیزم بوده.
نه الان با گازه. با گاز. آره. ولی مردم هم دارن استفاده میکنن. آره استفاده میکنن. صبح خانوما بعد از راه صبح تا 4 بعد از ظهر خانوما، از ساعت 4 بعد از ظهر تا فردا 7 صبح آقایون. در پیش سرت بمان که سرد نشم و باید گرم میکنم. هر کس از اونجا میاد باید پاشو اینجا بشوره توی آب، بعد بره رو سکو. به 2 دلیل. یه دلیلش اینه که برای نظافته، یه دلیل پزشکیه. شما وقتی که پاتو وقتی میری همون سینوسا باز میشه تو جرما، سینوسا باز میشه. وقتی از همون اومدی بیرون، اگر با همون وضعیت بری تو هوای آزاد سرما میخوری، ولی پاتو که با آب سرد بشوری سینوسا بسته میشه. سینوسا بسته میشه، میره بالا دیگه، لباس میشی میری بیرون که سرما نخوره. چون زمانه قدیم سرما شدید بوده، مثلا کسی بره بیرون از همون، این خیلی، یعنی اینو تو دین ما گفته شده، یه چیز طبیعیه که در دین ما گفته شده و کلا سینوسا بسته میشه که شما سرما نمیخوری. آره کسی میاد اینجا لباسشو میذاره اونجا و اونجا وقتی اومدن بیرون لباس میپوشن و آره این سکو برای لباس هم بس. آره کسی بخواد دمپایا بره، دمپایا هم هست که اونجا. حالا باید 100% رعایت بشه، چون عمومیه. اگر بهداشت رعایت نشه سطح مریضی بالا میره، اینجا نمیشه، چون ویروس و قارچ‌ها و اینا همه هستن دیگه. باید خیلی بهداشت رعایت بشه. خب دوستان، این یه دونه ویدیو ما گرفتیم از این حموم خزینه قدمت 300 دور 350 سال میشه. 350 سال اینجا قدمت داره، در روستای علمداره و تنها حمام خزینه‌ای در استان همدانه و زیر نظر میراث فرهنگی قرار گرفته، مرمت شده و هنوزم مردم این روستا از همین حمام استفاده میکنن. اینو ما تصمیم گرفتیم برای شما فیلم برداری بکنیم. اگه دوست داشته باشیدم میتونید توش هم بریم، جایی که آب گرم میشه. الان میریم گرم خونه‌اش هم ببینیم که به چه صورت آبش اینجا گرم میشه. آب گرم میشه. از این پشتگونشون نشم که خود میراث فرهنگی اومده بازسازی کردم. این دارم کاری هم که اینجا انجام شده، حالا چون اینجا سرما شدید بوده از بین رفتم، ولی اینم خود میراث فرهنگی انجام داده کاری که اینجا انجام شده. یعنی ترمیم شده. آره اینجا بازسازی شده. زیر نظر میراث فرهنگی آره. و ترمیم میشه، بازسازی میشه. آبم که میاد یا از چشمه میاد اینجا، یه مقدار ازش میره برای حموم سرد، یه مقدار میره برای حموم گرم که هر کدوم نیاز داشته باشه اونجا ذخیره میشه. یکیش برای حموم سرده، این برای حموم گرم. اینجا میره حموم سرد، حموم گرم. آره این آب مستقیم از چشمه میاد. آره از چشمه میاد. اینجا حالت موتورخونه و حالا یا آتشکده یا گرمخونه بوده. قبلا به اینجا بهش میگفتن تیشان، یعنی جایی که آتیش روشن میشده و اینجا قبلا با هیزم بوده. بعد یه زمان بعد از هیزم با روغن سوخته و نفت سیاه میسوخته، حالا دیگه شده گاز.
اینجا جایی که به صورت مستقیم آب گرم میشه، آب خزینه گرم میشه برای اهالی که در حموم خزینه بتونن استحمام انجام بدن. اینجا یه ظرف مسی این کف هست. بله. یه آتیش زیر و ظرف مسی روشنه. هم اون ظرف مسی که هست خواصی داره، خواص بهداشتی داره و هم خب عایق چیزی سریع، یعنی رسانه است. سریع آتیشو گرما رو میده بالا و زود آب جوش میاد، آب گرم میشه. بعد آقای یاری این الان تا کی روشنه؟ یعنی خاموش میشه میره دیگه برای فردا؟ یعنی این دیگه تا آب حسابی داغ میشه. آب به جوش بیاد؟ آب که به جوش اومد داغ شد حسابی دیگه خاموش میشه تا فردا ظهر تقریبا. فردا ظهر وقت دوباره روشن میکنن. آره که حسابی آب که داخل از دوفینی بشه و قابل استفاده بشه. یعنی قدیم اینجا رو با هیزم به جای آره. آتیشی که الان هستش با هیزم گرم می‌کردن. آره بله هیزم بوده قبل. خیلی جالب، خیلی جالب. عزیزان دلم و اینم که تماشا میکنید پشت سر بنده است. این برج در زمانی که یه عده بودن غارت می اومدن از طرف لرستان و اینا رو انگلستان بهشون اومده اسلحه میداده، میگفته برید غارت کنید به خاطر که در ایران ناامنی ایجاد کنه و جوری هم برای اینا صحبت کرده بوده که اینجا حلاله شما برید دزدی کنید و فلان و حرفا، که حتی دارن که وضو میگرفتن می اومدن برای دزدی که واقعا حلال باشه بدون وضو نباشه و می اومدن و وقت در اون زمان اومدن این برج‌ها رو ساختن برای نگهبانی. این برج ببین اونجا هست، از اونجا یه راه پل داشته به این سمت این خونه ایور که اینجا تا الان دیگه الان خراب شده ولی از اینجا می اومدن اینجا که کسی که میرفت اونجا نگهبانی میداده، اون سوراخ‌هایی که هست برای نگهبان و برای لوله اسلحه رو از اونجا میذاشتن بیرون که نگهبانی میدادن که برای که لورا می اومدن. بعد یه از تمام این روستاهای اطراف هم جمع میشن اون بالای روستا، چون اینجا بلندترین روستا توی منطقه است. اونجا هم سر یه تپه بزرگه، اونجا هم یه برج درست میکنن، برج نگهبانی که از همه روستا میمدن اونجا که برای نگهبانی و امنیت این محل. بعد آقای یاری ببینید از اون برج تا این برج چطوری به هم علامت میدادن که مثلا غارتگرا دارن میان، راهزنا دارن میان؟ اون موقع بیشتر با دود روشن میکردن. آره اون موقع که چیز دیگه نبوده، دود بوده با یا مثلا کسایی که اسبم داشتن با اسب میومدن، چون خیلی فاصله نیست از اونجا تا اینجا. خبر میدادن. آره با اسب میومدن، اگر نمیشده با دود. قدمت اینم همون قدمت حمومه؟ نه این کمتره قدمتش کمتره. آره با چی ساخته شده؟ الان شما من بیام جلوتر شما توضیح بده. اینو الان از سنگ و گله شده؟ آره گله، منتها گله اینا رو بیشتر باش چیز ورد به قول ما ورزش میدادن تا گل چینه میشده، محکم میشده، خیلی خودشو میگرفته. ببین همش سنگ و گله پرش بوده سنگ که آب نتونه خوب بشوره بیارش پایین. آثارش تقریبا اینم زیر نظر میراث فرهنگیه. آره منتها بهش کم لطفی شده و متاسفانه بازسازی نشده این دیگه. در حال تخریبه. آره این اماکنی که ما داریم و دارن تخریب میشن. آره متاسفانه خیلی داریم ما تو ایران، خیلی جا هست که قدمت‌های بالا دارن، فرهنگ هست، منتها متاسفانه خب تخریب شده. آره آقا یاری ممنونم. بریم یه جای دیگه. یه جای دیگه هم هست، تشریف بیارید. و اینجا هم که ملاحظه می‌فرمایید یکی از بناهای قدیمی روستاست و این سردر این حیات هم تو میراث فرهنگی ثبت. توضیح نداره، ثبت شده و چیزی هم نداره که. سلام علیکم. حال شما خوبه؟ سلامتی، خوب ان شاء الله. زنده شما خوب الحمدلله. سلامت زنده باشید. و این سکوها که می‌بینید برای نشستن استفاده می‌کردن، مخصوصا ما سن بالا که می اومدن دیگه کار ازشون نمی اومده، اینجا صبح غروبا وقت می اومدن اینجا میشستن و رهگذرا رو مشاهده میکردن. و این در رو که حداقل 120 سالی الان قدمت داره. این در
بعد اون موقع زنگش هم اینه، این کلوم برای مرداست و اگر کسی که داخله بفهمه مرد پشت دره، این هم برای خانم است که این خانم ها در میزدن با اون آقایون با این در میزدن. آیاری یه زنجیر آویزونه، من فکر میکنم یه زنجیرم آویزون بوده اینجا، الان پاره شده، درسته؟ چون این نه، اینو برای چیز زدن که یه زمان میرفتم بیرون الان، چون یه چیز اینجا بوده، یه قفل اینجا بوده، اون کنده شده، حالا از این استفاده میکردم اونا برای که فقط باز داشته، ولی امنیتش جوریه که اصلا نیازی به چیز نداره. و اینم چوب سردره که اینا حداقل قدمتش به 150 سال میرسه. یه آیه روش نوشته، درسته؟ آره ولی خب خوانا نیست. خوانا نیست ولی یه آیه نوشته روش. این برای کسیه که داخل میشه، داخله هست یا امنه. اینجا خونه امنه، هر کس داخل میشه. ولی خب من چیزشو نمیدونم، مشخص نیست که بخونیم چی نوشته. بعد از گل و سنگه. گل و سنگ. اینجا فقط گل و سنگه، فقط این سردر این آجره. این نما بوده که نما آره. به صورت آجر کار کردن. و قدیمی ترین خونه هم اون بالاست که اولین خونه که تو این روستا ساخته شده، اونجا سال اونجا رو میبینیم، بریم ان شاءالله میبینیم. اولین بنایی که توی آبادی، اولین خونه‌ای که ساخته شده این خونه است. این اولیشه که کسی که اومدن اینجا این رو بنا کردن که تا اونجاست و همون موقع ببین 2 طبقه بوده. یعنی حدود 150 سال پیش. نه این خیلی بیشتر از 150 سال پیشه. آره اون در که گفتم 150 سال پیش اون ترمیم شده، عوض شده و الان اینجا بیشتر از 350 سال قدمت داره. بیشتر از 350 سال. حالا حدوداً حالا 350 سال یا بیشتر این خونه قدمت داره، چون اولین خونه که تو این روستا ساخته شده همینجاست. همین بوده. آره. دیگه در حال تخریب هستن اینا. آره دیگه. نمیشه. ولی اینجا بازم کسی هست زندگی میکنه. در این خونه آره اینجا هستم ولی اونجا دیگه چون کسی نیست خب زندگی میکنه. تخریب شدن. آروم آروم. و اینجا هم کوچه که به صورت تاق ضربی به اینا میگن، با خش تاق ضربی میزدن و بالاش هم باز یه بنای هست، یه اتاق بالاش هست و اینم راهرو بوده که از زیرش میرفتن. 3 تا حیاط از اینجا راه داره. اینجا همشون اتاقات تاق ضربی هم که اینا برای انبار استفاده میشدن. این الان بازم همون کارتون ازش استفاده میشه. انبار علوفه. انبار علوفه است. که اونجا یه خونه بوده، این هم یه خونه بوده که اون رو برام یه خونه است. اون با علت قسمت در حال تغییر هست. آره دیگه اینا که و اینجا از خونه های کرمز. اینجا چون سندش دست من هست، اینجا حدود 170-80 سال پیش ساخته شده و سندش موجوده. یعنی اینجا خونه پدری شما؟ بله اینجا خونه پدری ماست و کسی هم که اول اینجا رو بنا کرده 3 تا پسر داشته. خب ببین این حیاط 3 تا راپله داره. یه دونه راپله اینجا داره، یه دونه راپله اینجا داره که به طبقه بالا ختم میشه و یه دونه راپله هم در انتهای حیاط قرار داره که اونم دوباره به طبقه بالا ختم میشه. که هر کدوم هم راپله هاشون جدا و مجزا بوده برای استفاده هاشون. دوستان 3 تا خانواده در این خونه زندگی میکردن.
آیاری این اون زمان به صورت 2 طبقه ساخته شده دیگه. آره. پایه هاش چند متره؟ پایه هاش چند سانته؟ پایه دیواری که گذاشتن طبقه همکف چقدره؟ 1 متر. 1 متر پایه هست که طبقات بالا رو نگه داشت. پایه چیز ندارم، دیواراشون دیوار حماله، بار هم رو دیواره. آها، یعنی ستون ستون ندارن، فلزین یا چوبی حتی هم ندارن. چوب هم نداره. نه. سنگ بوده و خشت و گل. فقط سنگ و خشت و گل. حالا این درا رو تغییر دادن ولی اصل خونه قدیمیه. و اینم خونه قدیم بودن که تیر چوبی و بالاش هم با تخته و به قول خودشون دیگه روش هم خب گل جبه میریختن و کاگل میشده. آره سقفش دیواراش هم همون کاگله. و اینم یه گچ نیست یعنی. نه این یه خاک سفیدی همین تو روستامون هست. میارم با پارچه آب میکنم میمالم بهشون. چیزی نیست. نه رنگ نه گچ. زیر کاگل روشم. یعنی اصلا گچ استفاده نشده. نه. اینجا همه چیزش طبیعیه. چیز غیر طبیعی به غیر از رنگی که رو دراست. درای چوبی. آره، درام چوبیه. سقف چوبی. دیوار گل و خشت. و اندازه دیوار رو ببینید چند سانته آیایی؟ اینا فکر میکنم حدود 50 سانت تا 60 سانت باشه. خب این یه مقدارش هم اون توی که دیوار شده دیگه. آره دیگه. بیشتر از 50 سانت باشه. آره بیشتر از 50 سانت. 50 سانت الان بیرونه، حداقل 10 سانت هم داخله. یعنی حدود 60 سانت. 60 سانت دیوار از پایین به صورت گل و سنگ اومده بالا. طبقه پایین پنتره. پایین بیشتره. پایین 100% بیشتر. پایین 1 متره. پایین 1 متره. به خاطر که بار بیشتری روشه که بتونه بار رو حمل کنه. خب به اینا میگن دیوار حمال که بار میاد روشون. حمل کننده. حمل میکنه دیگه. آفرین. بعد هیچ نه ستون چوبی نه ستون، هیچ ستونی تو اینا نیست. فقط همون خود دیواره کلا. چقدر جالب. یه نمام از بیرون حیاط ما بگیریم. این طبقه دوم رو اومدیم. دوستان الان دیگه کسی اینجا زندگی نمیکنه. ترمیم شده، سقفاشو ترمیم کردن به خاطر اینکه ریزش نکنه و قدمت خونه که براتون گفتیم. این بود نمای از قدمت روستای علمدار و دیدنی های روستای علمدار. دوستان خونه ها رو اگه دقت بکنید قدمت بسیار بالایی دارن. تاق‌های ضربی بهشون میگفتن. تاق‌ها رو از خشت و گله، یه مقدار ازش ریزش کرده از این تاق و بالای این تاق باز یه طبقه دیگه خونه ساخته شده که حالا اینجا پنجره های چوبی داشته. پنجره ها گرفته شده و یه بیشتر خونه ها تخریب شده، در حال تخریبه و این قدمت کهن ما ایرانی ها رو نشون میده دیگه. ببینید 350 سال قدمت در روستای علمدار از توابع شهرستان ملایه رو شما دارید میبینید.